سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما الان در نزدیکی شهر قمیم و اینجا مجتمع توریستی مهر و ماهه. ما میخوایم این مجتمع توریستی مدرن زیبا رو تو این ویدیو به طور کامل بهتون نشون بدیم. الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز جمعه است و ساعت هم حدود 9 شبه. مهر و ماه 2 طبقه داره که اینجا طبقه اول یا همون طبقه همکفه. همونطور هم که میبینید خیلی لوکس و مدرنه و فروشگاه‌های برند خوبی هم داره. طبقه دومش هم فودکورته که اونجا رو هم میریم و با همدیگه میبینیم. شما میتونید فروشگاه‌های لوازم خونگی، دکوری، لباس و صنایع دستی و سوغاتی رو اینجا ببینید و اگه دوست داشتین بخرید. مثلا بریم داخل این فروشگاه و بعضی از قیمتاشو با هم دیگه ببینیم. قیمت این مکاپات 469,000 تومنه که به دلار بخوام تبدیل کنم میشه حدود 15 دلار و 60 سنت. قیمت هر کاسه هم 79,000 تومنه که میشه حدود 2 دلار و 60 سنت. این پارچ هم 529,000 تومنه که میشه حدود 17 دلار و 50 سنت. از نظر من قیمت ها کمی بالاه. نظر شما چیه؟ حتما تو قسمت کامنت ها مثل همیشه بهمون بگید. اگه بخوام راجع به مجتمع مهر و ماه بهتون یه توضیح بدم اینه که در فاصله 6 کیلومتری از شهر قم و 130 کیلومتری تهران. توی بزرگراه قم تهرانه و یه جای خیلی خوبیه برای کسایی که به شهرهای جنوبی ایران مثل شیراز و اصفهان سفر میکنن. اینجا میتونن هم خستگی در کنن و هم سوغاتی و اون چیزایی که میخوان رو بخرن. معروف ترین سوغات قمم سوهانه که برند محمد سایلینیا یکی از بهترین هاست که اینجا هم شعبه داره. بریم یکم قیمت این سوهانا رو هم با هم دیگه ببینیم. برای کسایی که نمیدونن سوهان چیه بگم که سوهان یکی از سوغاتی‌های ایرانه که از جوانه گندم و آرد و شکر و کره و گلاب و زعفرون و اینا تقریبا ساخته میشه.
قیمت این سوهان طرح بوستان 166,000 تومنه که به دلار میشه حدود $5.50. قیمت سوهان عسلی 500 گرمی 209,000 تومنه که میشه حدود $7. این قسمت هم قهوه و نسکافه داره و شکلات. مثلا قیمت این شکلات 238,000 تومنه که میشه حدود $8. یکی از شکلات هایی که خودم خیلی دوست دارم و به نظرم باید خیلی خوشمزه هم باشه ایناست که خیلی ظاهر جالبی هم داره. این هم یکی از بهترین سوهاناست که پر از پسته است و قیمتش هم 408,000 تومنه که میشه حدود $13.60. برای دوستداران قهوه و نسکافه هم بگم که کافه لمیز یه شعبه توی این مجتمع داره که اگه اینجا آمدید میتونید بیاین و از این کافه لمیز استفاده کنید. بریم طبقه بالا که فود کورت هم ببینیم. اینجا هم غذای ایرانی داره و هم غذای ترکی و هم غذای فست فود مثل ساندویچ و پیتزا. این قسمتی که ما الان داریم میریم یه رستورانه به نام رستوران بزرگی که غذای ایرانی داره و به صورت سلف سرویس هستش و میتونید اینجا بیاین و از صبح تا ساعت هولوش 12 شب اون غذایی که میخواین رو سفارش بدین و بخورید.
دوستای عزیزم، خیلی ممنونیم که تا اینجای ویدیو رو نگاه کردین. ما سعی کردیم که همه قسمت‌های این مجتمع رو بهتون نشون بدیم. امیدواریم که از این ویدیو لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو مثل همیشه به ما لطف کنید و در قسمت کامنت ها بگین. خیلی ممنون باز از حمایتایی که میکنید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مثل همیشه مواظب خودتون باشین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.